بله خانم اومدم. بیا دیگه، کجایی؟ آقا که صبونه خوردن و رفتن. خودم میدونم، معلومه که رفته. ساعت 11 دیگه. ببین نوری، نمیذاری چیزی یادم بمونه. صبونه رو حاضر کن، به راننده هم بگو ماشین رو روشن کنه. بدو. جایی میخواین بریم؟ مشکل تو چیه هم؟ چه از جونم میخوای؟ اون روز بهت گفتم که ازم سوال جواب نکن. تو خدمتکاری نه؟ پس سرت به کار خودت باشه. برو به کار خودت برس. واسه این پرسیدم چون که آقا... ای بابا چقدر حرف میزنی. برو به کارت برس دیگه. آفرین نوری، برو. ماشینم یادت نره. خب بهش بگو چرا اینجا بشقاب نمیذاری؟ ببین همه میز کثیف میشه. چی شده؟ چرا وایسادی؟ برو دیگه. به اینم باید جواب پس بدم. الینا دخترم، ظهر شده، تو هنوز گرفتی خوابیدی؟ پاشو دخترم، پاشو. بیدار بشم چی کار کنم؟ یعنی چی دخترم؟ بلند شو، دست و صورتتو بشور تا یکم سر حال شی. باید یه چیزی بخوری، از دیشب تا الان هیچی نخوردی. گرسنم نیست مامان. دخترم زندگی اینجوری نمیگذره. ولی اینم زندگی نیست مامان. مخصوصا واسه دخترم. خونه پدر مادر باشن یه مشکله، خونه شوهر باشن یه مشکل دیگه. کجا زندگی خوبی داشته باشی؟ هیچ جا. از این فکرها نکن دخترم. پاشو مثل قبل به زندگیت برس عزیزم. مامان دلم نمیخواد هیچ کاری بکنم. دیگه هیچ علاقه به زندگی ندارم. چی شد؟ چی شد دخترم؟ بیا بغلم. هیچی نشده. چرا اینجوری حرف میزنی؟ دختر من خیلی شجاعه. این حرف اصلا بهش نمیاد. اون دختر مرد، اون باخت. خیلی سعی کردم همه چی خوب پیش بره مامان، ولی نشد. نشد، نتونستم مامان. دختر من نمیتونه بپازه. دختر من خیلی قویه. آروم باش عزیزم، آروم.